بچه‌ها سلام، من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. این جلسه ما در قسمت اول از فصل 5 هستیم. قبل از هر چیز خیلی خوشحالم که تا اینجا همراه من بودین. ویدیوها رو امیدوارم که به ترتیب دیده باشین و دنبال کرده باشین تا اینکه رسیده باشین به قسمت اول از فصل 5 و همچنین امیدوارم که محتوای آموزشی که داخل ویدیوها براتون تهیه کردم براتون مفید بوده باشه، به دردتون بخوره، به درد آینده شغلی که در آینده در انتظارتون هستش. فصلی که پیش رو داریم یه فصل 16 قسمتیه و این جلسه ما در قسمت اولش هستیم. این فصل موضوعش مفاهیم اساسی حسابداریه و من برای اینکه بتونم این بحث بسیار مهم رو براتون خیلی گسترده تر و بهتر تجزیه و تحلیل کنم، بهتون آموزش بدم، برای هر کدوم از مفروضات حسابداری، برای هر کدوم از اصول حسابداری و میثاق‌های حسابداری قسمت‌های جداگونه‌ای رو براتون تدارک دیدم تا شما بتونید هر کدوم از اینا رو در یه ویدیو متوجه مفهومش بشین. مفاهیم اساسی در حسابداری بحث بسیار بسیار مهمی. اصلا قصد من از این که این ویدیوها رو جدا جدا براتون ضبط کردم این بود که شما خیلی یعنی بتونیم خیلی عمیق‌تر بهش بپردازیم و شما خیلی بهتر بتونید متوجه این داستان بشید. همینجا میخوام بهتون بگم اگر این دوره رو کامل تموم کردید، یعنی فکر میکنم این دوره حداقل یه دوره مثلا 10 فصلی بشه، اگه به فصل 10 رسیدید و این دوره رو تموم کردید، پیشنهاد میکنم یه بار دیگه برگردید و فصل 5 رو تماشا بکنید. مفاهیم اساسی در حسابداری خیلی مهمه، یه سری مفاهیم بنیادی بسیار بسیار مهمه که ستونها و پایه‌های حسابداری، یعنی علم حسابداری، از این مفاهیم اومده بیرون و خیلی بهتره شمایی که قراره در آینده در حرفه حسابداری مشغول بشید واقعا پایه حسابداری خیلی قوی داشته باشید. دیگه پرحرفی نمی کنم، بریم سراغ موضوع این جلسمون، مفاهیم اساسی در حسابداری. بچه‌ها جلسه امروزمون رو با یه جمله از ارسطو شروع میکنیم. نقطه آغاز هر علمی تعدادی مفروضات بدیهیه که نیازی به اثبات اونا نیست. ارسطو حرف خیلی قشنگی زده. بذارید یه ذره این جمله ارسطو رو بازترش کنیم و بهش بیشتر بپردازیم. در واقع فرقی نمیکنه تو کدوم شاخه علمی ما بخوایم فعالیت بکنیم یا کدوم شاخه علمی رو بخوایم به وجود بیاریم یا در رابطه با کدوم شاخه علمی بخوایم صحبت بکنیم. نقطه آغاز هر علمی یه سری مفروضات بدیهیه که عنوان میشه، در کنار همدیگه قرار میگیره و این مفروضات کم کم در یه سری اتاقهای فکر در موردش صحبت میشه، بحث میشه و در نهایت اون علم به وجود میاد. حالا اول از یه سری فرضیه ها شروع میشه، تبدیل به نظریه میشه. میتونید تو اینترنت در رابطه با شکلگیری علوم مطالعه بکنید. حسابداری هم از این قاعده مستثنا نیست و در واقع ما چیزی داریم تحت عنوان مفاهیم اساسی در حسابداری که یه جورایی پایه و اساس علم حسابداری ما. مفاهیم اساسی در حسابداری چیه؟ مفاهیم اساسی در حسابداری در واقع سنگ بنای علم حسابداری هستند. اولین مرحله در شکل‌گیری علم حسابداری توافق بر یک سری مفاهیمه که این مفاهیم بر 3 دسته تقسیم میشن. یعنی یه سری توافقات قبل از اینکه اصلا ما خبر داشته باشیم علم حسابداری وجود داشته، خیلی قبلتر از ما شکل گرفته، بحث شده در رابطه باهاش تا علم حسابداری به وجود اومده و این مفاهیم به 3 دسته تقسیم میشن. دسته اول بهش میگیم مفروضات حسابداری یا فرضهای حسابداری، دسته دوم اصول حسابداری و دسته سوم میثاق‌های حسابداری. اگه مفاهیم حسابداری رو، یعنی اون خط عمری که تا الان طی کرده و همینطور هم طی میکنه رو، این خط مشکی در نظر بگیریم و این خط رو به عنوان عمر، یعنی طول عمر این مفاهیم در نظر بگیریم و خب عملا همین رو به جلو در حرکت دیگه، تموم که نشده. نقطه 0 داره این خط ما و ادامه داره.
حالا این مفاهیم اساسی در حسابداری 3 تا ایستگاه داشته. یعنی ما در 3 جا اومدیم و یه سری مباحث بنیادی رو عنوان کردیم. همون 3 دسته‌ای که بهتون گفتم. اما ترتیبش چجوریه؟ اول از همه برای شروعش ما یه سری مفروضات حسابداری داریم. یه سری فرض‌ها در کنار همدیگه قرار میگیره و نظریه حسابداری رو شکل میده. ایستگاه دوم اصول حسابداری وارد عمل میشه و با قوانین دقیق‌تر مرزهای بین اون قوانین مفروضات رو مشخص میکنه، راهنمایی بیشتری به ما میده و در نهایت میثاق‌های حسابداری میاد وسط که خب میبینه اصول حسابداری قوانینی که داره به تنهایی کافی نیست. در شرایط مختلف، در محیط‌های سیاسی و اجتماعی کشورهای مختلف ما محدودیت‌های خاص خودمون رو ممکنه داشته باشیم و اینجا میثاق‌ها میاد و برای ما یه سری محدودیت‌هایی که داخل اصول حسابداری گفته شده رو از بین میبره یا دست ما رو به هر حال توی سری چیزا باز میذاره. اما خیلی کلی بخوایم به این 3 تا نگاه کنیم، این 3 تا تکمیل کننده و مکمل همدیگه هستن و به 3 تای اینا ما میگیم مفاهیم اساسی در حسابداری. بچه‌ها زمانی که میخواست علم حسابداری شکل بگیره، خب از یک کشوری شروع شد. حالا من یه قسمتی میخوام در آینده ضبط کنم به اسم تاریخچه حسابداری، اونو هم حتما ببینید، جالب خواهد بود. اینجا نمیخوام بگم که حالا از کدوم کشور شروع شد، در چه سالی شروع شد، تو کدوم نهادی شروع شد و حالا اینجا فعلا میخوام به این بپردازم که از یک کشوری شروع شد و خب محیط و شرایط اجتماعی و اقتصادی و سیاسی اون کشور و در وضع قوانینش در نظر گرفته شد، ولی کم کم که گسترده تر شد و به یک شکل بین المللی قابل استفاده شد، خب این علم حسابداری در هر کشور یه سری تغییرات هم کرد، تغییراتی که متناسب با محیط اجتماعی و سیاسی و اقتصادی اون کشور بوده. میخوام بگم که مفاهیم اساسی در حسابداری در هر کشوری میتونه متفاوت باشه و ما خب چون در کشور ایران زندگی میکنیم بیشتر با مفاهیمی که در کشور ما صدق میکنه سر و کار داریم. خب حالا به نظرم بریم سراغ این 3 تا، یعنی مفروضات حسابداری، اصول حسابداری و میثاق‌های حسابداری. میخوام یه توضیح جداگانه‌ای در مورد هر کدوم بهتون بدم. اول از مفروضات شروع بکنیم. مفروضات حسابداری در واقع میشه منشأ شکلگیری علم حسابداری. مفروضات حسابداری فرضای بدیهیه که به اثبات نیازی ندارن و این مفروضات منشأ شکلگیری نظریه حسابداری هن. بنیان و اصول استانداردها و روش‌های حسابداری از مفروضات حسابداری، از دل این مفروضات میاد بیرون. حالا این مفروضات که اینا داریم میگیم منشأ مثلا یه چیزی ان، بنیان و اصول حسابداری از اون شکل گرفته چی ان؟ خودش چند تا چیز داره، انواع مختلف داره، یعنی چند مدل، چند تا موضوع داره. اینطوری بگم ما چند تا فرض حسابداری داریم. یکی فرض تفکیک شخصیته، یکی فرض تداوم فعالیته، فرض دوره مالی، فرض واحد اندازه‌گیری، فرض تعهدی، که اینا میشن همون مفروضات حسابداری. حالا اینا تعریفاشون چیه؟ در قسمت‌های بعدی هر کدوم رو به ترتیب بهتون میگم و برای هر کدوم من یه قسمت جداگونه براتون تدارک دیدم. پس این شد مفروضات حسابداری. یه تعریف داره و انواع مفروضات حسابداری رو هم براتون فقط به صورت تیتری معرفی کردم. بخش بعدی میشه اصول حسابداری. اصول حسابداری یعنی چی؟ اصول حسابداری اصول کلی که برگرفته از همون مفروضاتی بود که الان صحبت کردیم. قوانین و راهنماهای بیشتری هستن که خب میان بر اساس همون مفروضات برای ما یه سری چارچوب‌ها رو مشخص میکنن و به ما راهنمایی میکنن که اگه قرار باشه حسابداری یه مجموعه رو انجام بدیم از چه اصولی ما باید همیشه پیروی کنیم. خود اصول هم باز انواع مختلف دارن. اصل اول میشه اصل بهای تمام شده، اصل دوم اصل تحقق درآمد، اصل سوم اصل تحقق هزینه، بعدی میشه اصل تطابق هزینه با درآمد، اصل افشای کامل حقایق، اصل عینیت، که اینا رو هم بهتون دیگه بیشتر توضیح نمیدم و در قسمت‌های بعدی حتما برای هر کدوم یه قسمت مجزا خواهیم داشت. و در نهایت میرسیم به میثاق‌های حسابداری. میثاق‌های حسابداری
قوانین تکمیل کننده هستند، در کنار اصول حسابداری قرار میگیرن، در راستای مفروضات حسابداری هستند و خب همونطور که بهتون گفتم هر کشوری ممکنه یه سری محدودیت‌ها داشته باشه، ممکنه قوانین خاص خودش رو داشته باشه و اگه واقعا حسابداری بخواد در اون کشور اجرایی بشه باید یه ذره تغییر کنه، یا اصلا به کشورم نگاه نکنیم هر شرکتی با توجه به نوع فعالیتش ممکنه محدودیت‌هایی داشته باشه. ما این شرکت خدماتی رو مثلا با این شرکت تولیدی نمیتونیم اون رویه حسابداریشو یک مدل طی بکنیم. اینجاست که میثاق‌های حسابداری وارد شدن. میثاق‌ها هم انواع خاص خودشونو دارن. میثاق فزونی منافع بر مخارج داریم، میثاق اهمیت داریم، میثاق محافظه‌کاری داریم و میثاق خصوصیات صنعت. خیلی تیتروار و به صورت کلی من براتون مفروضات، اصول و میثاق‌های حسابداری رو معرفی کردم. حالا بیاید یه مرور با هم دیگه داشته باشیم. موضوع این قسمت ما مفاهیم اساسی در حسابداری بود که شامل مفروضات، اصول و میثاق‌های حسابداری میشد. دونه دونه حالا اینا رو براتون طی یه فلوچارتی درست کردم تا بتونید به صورت یه شکل کلی هم به حافظه خودتون بسپریدش. مفروضات حسابداری شامل فرض تفکیک شخصیت، فرض واحد اندازه‌گیری، فرض تعهدی، فرض تداوم فعالیت و فرض دوره مالی بود. اصول حسابداری شامل اصل بهای تمام شده، اصل تحقق درآمد، تحقق هزینه، اصل تطابق هزینه با درآمد، اصل افشای کامل حقایق و اصل عینیت بود. و میثاق‌های حسابداری شامل میثاق فزونی منافع بر مخارج، میثاق اهمیت، میثاق محافظه‌کاری و میثاق خصوصیات صنعت بود. این میشه فلوچارت این فصل ما و من قراره که در قسمت‌های بعدی هر کدوم از این بخش‌ها رو براتون در قالب یه قسمت کوتاه معرفی کنم، ویژگی‌هاشو بگم، مزایاش، معایبش و شاید یه مثال هم در رابطه با اون فرض، اصول یا میثاق با هم دیگه حل کردیم. قسمت بعدی میخوایم فرض تفکیک شخصیت رو معرفی کنیم. در واقع از مفروضات شروع می‌کنیم و اولین فرض ما فرض تفکیک شخصیت خواهد بود. خیلی ممنون که این ویدیو رو کامل تماشا کردید. ازتون دعوت میکنم اگه از ویدیوهای مجموعه حساب تیوب خوشتون اومد ما رو در یوتیوب دنبال کنید، سابسکرایب کنید، کانال تلگرام، گروه تلگرام، صفحه اینستاگراممون هم هست، وبسایتمون هم میتونید سر بزنید. ویدیوها رو میتونید داخل وبسایت و یوتیوب به صورت کامل تماشا کنید. تا قسمت بعدی، خدا نگهدار.